حال روز بهترین مدافع دنیای فوتبال مصدوم شو تا من بازی کنم. سلام و وقت بخیر. فصل 2019-2020 به شکل عجیب برای یکی از بهترین مدافعان جهان آغاز شد. دلیخت با توجه به حضور جورج کیلونی و لیوناردو بونوچی در ترکیب یووه اولین بازی این تیم در سری آ را از روی نیمکت آغاز کرد. با من حکمت الله رمزی همراه باشید و جهت حمایت از ما این ویدیو را لایک کنید و کانال همگام با ورزش را سابسکرایب کنید. یوونتوس در یکی از حساس‌ترین بازی‌های هفته 19 سری آ به مساف روم رفت و موفق شد در یک بازی سخت میزبان خود را با نتیجه 2-1 شکست دهد و به صدر جدول صعود کند. در دقایق ابتدایی بازی زننده گل اول بیان کونری یعنی میریه دیمیرال ترکیه‌ای دچار مصدومیت شد و جای خود را به ماتیاس دلیخت داد. اتفاقی که پیش از این با مصدومیت جورجو کیلینی نیز رخ داده بود. درخشش جوان هلندی در فصل 2018-2019 باعث شد چشم اکثر باشگاه‌های بزرگ اروپایی به او دوخته شود. با این وجود به نظر می رسید بارسلونا، پاریس سن ژرمن و یوونتوس تصمیم جدی‌تر برای جذب دلیخت دارند. اوایل تابستان 2019 گفته شد انتقال دلیخت به بارسا نهایی شده و او کنار دیگر همتیمی خود در آژاکس یعنی فرانکی دیانگ راهی بارسلونا خواهد شد. اما در نهایت این مدافع جوان یوونتوس را برای ادامه فوتبال خود انتخاب کرد. مدیر برنامه‌های او یعنی مینو رایلا نیز درباره این انتقال می‌گوید. دلیخت قصد دارد به بهترین مدافع جهان تبدیل شود و به همین خاطر او را به یوونتوس فرستاد تا مدرکش را در دانشگاه هاروارد مدافعان اخذ کند. فصل 2019-2020 به شکل عجیب برای یکی از بهترین مدافعان جهان آغاز شد. دلیخت با توجه به حضور جورجو کیلینی و لیوناردو بونوچی در ترکیب یووه اولین بازی این تیم در سری آ را از روی نیمکت آغاز کرد. با این وجود تنها 21 دقیقه بعد از اولین بازی بیان کونری مقابل پارما کیلینی دچار مصدومیت شدید شد و جای خود را به مدافع هالندی داد تا کابوس نیمکت نشینی خیلی زود برای ماتیاس به پایان برسد. بعد از بازی نیز مشخص شد ربات پای کیلینی دچار پارگی شده و او بخش زیاد فصل را از دست خواهد داد. این موضوع می توانست یک خبر خوب برای دلیخت باشد چرا که باعث می شد خیال او بابت حضور در ترکیب اصلی راحت شود. با این وجود این ستاره 20 ساله در چند بازی بعدی یووه به شکل عجیب ضعیف ظاهر شد و در چند هفته پیاپی اشتباهات مرگبار انجام داد. فرم بعد دلیخت و نمایش ناامید کننده او در بازی هفته 15 یووه مقابل لازیو که با شکست 3-1 همراه بود باعث شد صبر مایروس ساری به پایان برسد و این سرمربی ایتالیایی از هفته 16 میری دیمیرال ترکیه‌ای را جایگزین دلیخت کند. جوان هالندی در بازی یکشنبه شب یووه مقابل روم نیز کار را از روی نیمکت آغاز کرد، اما تنها 19 دقیقه بعد از آغاز این دیدار به جای دیمیرال مصدوم وارد زمین شد. دوشنبه شب باشگاه یوونتوس اعلام کرد ربات صلیبی پای دیمیرال پاره شد و فصل برای دیمیرال به اتمام رسیده است. اتفاقی که به طور قطعی دلیخت را به ترکیب اصلی بیان کنری باز میگرداند تا به نوع مصدومیت های همتیمی او به یک شانس بزرگ برایش تبدیل شده باشد. با این حال امیدوار است در ادامه فصل به فرم خوب گذشته بازگردد. همان طور که سرمربی یوونتوس یعنی ساری هم میگوید، ماتیاس روز به روز بهتر خواهد شد. تشکر از همراهیتان. تا گزارش بعدی سبز و شاد بمانید. تعالی نگهدار.